ما محیط ها رو میسازیم یا محیط ها ما رو. یه نگاه ساده به محیط های اطراف خودمون بکنیم، متوجه میشیم که محیط های اطراف ما حاصل طراحی، ساماندهی و شکل دهی معماران منظر و طراحان شهری است. به عبارت دیگه این معمارا هستند که فضاهای روزمره زندگی ما رو شکل میدن. یا به عبارت دیگه این معمارا هستند که زندگی ما رو شکل میدن. چرا زندگی ما رو شکل میدن؟ چون فضاهای روزمره زندگی ما به عنوان بستر رفتاری فعالیت‌ها و رفتار روزمره ما اتفاق میفته. پس یک مسئله و یک مسئولیت خطیر با معمارا هست. اما این مسئولیت خطیر رو معمارا کجا تجربه، تمرین و مشق میکنن؟ در آتلیه‌های معماری. این یک آتلیه معماریه. آتلیه معماری که در حدود یک قرن تقریبا همین شکلی است. خیلی تغییر نکرده نسبت به 100 سال پیش آتلیه‌های معماری. شاید فقط لپتاپ‌ها، ویدیو پروژکتور و اسکرین‌های هوشمند به اونها اضافه شده. اما آتلیه‌های دیگه هم وجود داره. این هم یک آتلیه معماری در دانشکده هنر و معماری دانشگاه شیرازه. آتلیه‌ای که اگر در تصویر اول بهش نگاه بکنیم با تصویر ذهنی عموم نسبت به آتلیه معماری متفاوته. آتلیه معماری که داخلش دستگاه EEG وجود داره، دمبل و دوچرخه وجود داره، پلیگراف وجود داره، VR هدست وجود داره، دیتا لاگرها وجود داره و ضربان قلب و رسپیریشن و ECG رو اندازه‌گیری میکنن. اما قبل از اینکه بگیم این آتلیه چرا به وجود اومد و چه کار میکنه، بذارید یه فلش بک بکنیم به گذشته. سال 1390 با اتمام دوره PhD و پستاک از ژاپن به ایران برگشتم. در طول سالهای بعد از 1390 همیشه در آرزوی تحقق بخشیدن به یک رویا بودم. آزمایشگاهی داشته باشیم که بتوانیم در اون با استفاده از تجهیزات و تکنولوژی روز مشابه آنچه که در ژاپن دیده بودیم، بچه‌ها رو در دانشکده هنر و معماری نسبت به ادراک و شناخت محیط آگاه‌تر بکنیم. اتفاق افتاد. با کمک 2 نفر از فارغ التحصیلان بسیار خوب دانشکده و کمک مالی 2 نفر از خیرین خوب شهرمان شیراز موفق شدیم آزمایشگاهی رو به وجود بیاریم در دانشکده هنر و معماری که اسمش رو گذاشتیم تکلب. سال 1397. آزمایشگاهی که تمرکزش بر روی دیجیتال آرکیتکچر و استفاده از تکنولوژی برای طراحی بهتر بود. آزمایشگاهی که بعدها با دیویژن هایی که بهش اضافه شد نه تنها در هیچ کدوم از دانشکده های معماری ایران ما به ازا و مشابه نداره، بلکه تعداد بسیار محدودی از دانشگاه‌های پیشرفته جهان هستند که این آزمایشگاه رو دارن. یه پرانتز باز بکنیم برای اینکه متوجه بشیم چرا دیویژن‌های جدید به این آزمایشگاه اضافه شد. یه تجربه شخصی. اینا دو تا فرشته خونه ما هستن. آرتین که در ژاپن به دنیا آمد و آران که در سال 1392 در ایران به دنیا آمد. تقریباً 1 سال از تولد آران گذشته بود که متوجه شدیم آران نسبت به همسالانش دچار تأخیر در عملکرد است. آزمایش‌ها و تحقیقات بیشتری که در ایران، امارات، ژاپن و آلمان انجام دادیم ما رو متوجه ساخت که آران اختلالات ژنتیکی که منجر به اختلال شدید ذهنی شده و نمیتونست فعالیت روزمره‌اش رو انجام بده. میتونید حدس بزنید که این فرشته کوچولو و مشکلی که براش پیش آمده بود تمام زندگی ما رو در بر گرفته بود. پس من و به ویژه همسرم زمان زیادی رو از شبانه روز صرف می‌کردیم برای که ببینیم چه جوری میتونیم کاری بکنیم که حال آران بهتر بشه. حاصل اینها زمان زیادی بود که در فضاهای مشابه این فضا می‌گذروندیم. کلاس‌های کاردرمانی، گفتار درمانی و درمانگاه‌های تخصصی. این یک درمانگاه تخصصی جنریک میتونه در هر کدوم از شهرهای ایران تصویری مشابه باشه. ساختمان‌هایی که به جای به صورت افقی در یک بستر محیطی مناسب گسترده بشن، معمولاً به صورت عمودی در شلوغ‌ترین قسمت‌های شهرهامون شکل گرفتن. ساختمان‌هایی با هسته مرکزی فاقد هر گونه بهره‌گیری از نور طبیعی یا دید و منظر طبیعی. بر حسب تجربه در این سالیان متوجه شدیم که آران در برخی از فضاها خوشحالتر و بشاشتره و در برخی از فضاها پرتنشتر و پراسترستر. فضای درمانگاه یکی از اینها بود. این فضاها گاهن شما 2 ساعت بعد منتظر بمونید تا بتونید به پزشک مرتبط رجوع بکنید. پس ما کاری که می‌کردیم در این مواقع معمولاً این بود که یا من یا همسرم در بیرون از فضای بیمارستان منتظر میموندیم وقتی که اسممون رو صدا می‌زدن اون موقع بیایم که کمترین مواجهه رو آران با محیط‌های چنینی داشته باشه.
در طول این زمان و تجربیاتی که نگاه می‌کردیم شروع کردیم من و همسرم به ساخت یک سری جدول اکسل از اینکه آران چی میخوره، چه کار میکنه و تأثیر اینها بر روی تشنج‌های اون به چه ترتیبی و چه نوع تشنجی و چند بار تشنج میکنه. به دنبالی بودیم که یک الگو یا پترن پیدا بکنیم از چیزهایی که باعث میشه حال آران بهتر بشه. متاسفانه زمان به ما فرصت نداد تا جداولمون رو تکمیل کنیم. در سال 1398 فرشته‌ای که خدا به ما به امانت داده بود خدا از ما گرفت. حتما متوجه بشید که یکی از سخت‌ترین آزمایش‌های الهی نشستن در سوگ فرزنده. از شوکش بیرون آمدن زمان می‌برد و شاید زمان می‌بره. اما من همیشه به خودم قول داده بودم یا به خودم فکر می‌کردم که ما به ازای آن چیزی که من خوندم و این تجربه‌ای که پیدا کردم از بودن با آران چجوری میتونه به جامعه اطرافم کمک کنه. پس یک دیویژن جدید در تک لب به وجود آوردیم. دیویژنی که اسمش رو گذاشتیم نوروتکچر، ترکیبی از نوروساینس، تکنولوژی و آرکیتکچر. سال 1398 خیلی از رفتن آران نگذشته بود. دوستان من در دانشگاه علوم پزشکی در بخش نوروساینس، در بخش سایکولوژی و روانشناسی در دانشگاه شیراز، در بخش منظر دانشکده هنر و معماری به من کمک کردند تا با مجموعی از دانشجویان تحصیلات تکمیلی از رشته‌های مختلف این دیویژن رو به وجود بیاریم و شروع کنیم به تحقیق کردن در مورد که محیط چجوری روی افراد تاثیر میذاره. حاصل مطالعات ما نشون میده که یک فرد اگر به صورت ساده سازی شده بخوام بگم در مواجهه با یک محیط 3 گام رو طی میکنه. در گام اول مواجهه یا تعامل اولیه با محیطه. چنانچه این تحریک آنی مدت دار بشه تعامل ثانویه یا سازگاری اولیه با محیط اتفاق میفته که میتونه منجر به تطابق یا عدم تطابق با محیط بشه. و چنانچه این تحریک و شرایط مولد ادامه پیدا بکنه وارد گام سوم میشیم، تعلق به محیط و سازگاری نهایی با محیط. در اینجا فرد تفاوت محیطی رو که در سپری میکنه با سایر محیط‌ها متوجه میشه و تجربه زیستن در چنین محیط‌هایی میتونه اونو به گام نهایی ببره، گامی که از اون به عنوان انسجام با محیط یا وابستگی به محیط صحبت میکنیم، place dependence. همه متوجه هستن که محیط‌ها رو معمارا میسازن. اول ارائه خودم هم گفتم که محیط‌ها رو معمارا میسازن، اما یه چیزی معمولا اینجا مخفول میمونه، اینه که خود محیط‌ها هم تأثیر میگذارن در معمارا که میخواهند دوباره محیط‌ها رو بسازن. محیط‌ها به عنوان محرک‌های بیرونی واکنش‌های درونی مخاطبین محیط رو تحریک میکنن، واکنش‌های ژنتیکی، عصبی، غددی، روحی و ایمنی. این واکنش‌ها به نوبه خودشون بر روی عملکرد ذهن ما تاثیر میذارن. شبکه ادراکی و شبکه احساسی، ایده پردازی، حافظه و این عملکردها به نوبه خودشون تشکیل و یا تغییر محیط رو منجر میشن. پس یه چرخه داریم، چرخه‌ای که در اون محیط و انسان با هم تعامل میکنن. مطالعات ما نشون میده در راستای سایر مطالعاتی که در کشورهای دیگه انجام شده که محیط‌ها خنثی نیستن. محیط‌ها همواره در یک کدوم از این دو سر این طیف قرار میگیرن. در یک طرف محیط‌های ترمیمی داریم که اثر ترمیمی روی ما میذارن، حال ما رو بهتر میکنن. بهشون میگیم restorative effects یا اثر ترمیمی. و از طرف دیگه محیط‌ها میتونن حال ما رو بدتر کنن، ما رو دچار تنش، استرس بکنن. به این محیط‌ها میگیم محیط‌های تخریبی، destructive environments. اون وسط محیط‌های شبه خنثی اسمشو گذاشتم، به خاطر که من اعتقاد دارم محیط‌ها هیچ وقت خنثی نیستن، اما میتوان برآیند اونها رو به گونه‌ای دید که قابل چشم‌پوشی باشه از تأثیری که بر ما میذارن. در تکلب ما آزمایش‌هایی رو شروع کردیم که در اون آزمایش‌ها افراد از سنین و جنسیت‌های مختلف در مواجهه با محیط‌های مختلف قرار می‌گیرن. بعضی موقع‌ها اونها رو به صورت VR در محیط ایمرس می‌کردیم اصطلاحاً و بعد با استفاده از دستگاه EEG داده‌نگاری مغزی انجام می‌دادیم. مجموعی از تصاویر غم‌انگیز، دردناک، ترسناک رو به افراد نشون میدادیم و بعد محیط‌های ترمیمی و تخریبی رو به اونها نشون میدادیم. می‌خواستیم ببینیم چه اجزایی از محیط چه تأثیری بر افراد می‌گذارن. در همین آزمایش‌ها ما دستگاه پلیگراف رو هم به افراد متصل می‌کردیم برای که بتونیم داده‌های فیزیولوژیکال اونها رو هم بگیریم. داده‌هایی مثل ECG، respiration، skin conductance با همپوشانی کردن این لایه‌های داده‌ای با هم
و مطابق کردن اونها با زمانهایی که با محیط مواجه می شدن، ما میخواستیم ببینیم که محیط ها چگونه و چجوری بر روی افراد تاثیر میذارن. سال 1398 من به عنوان مدیر کل طرح‌های عمرانی پروژه‌ای در دانشگاه رو شروع کردیم و اون بازسازی مدرسه دخترانه دانشگاه شیراز بود. برای که ما بتوانیم محیط بهتری برای اونجا به وجود بیاریم، سعی کردیم از تکنیک‌های نوروتکچر استفاده کنیم. برای این کار با دوربین‌های 360 درجه از محیط عکس برداری کردیم. با درون یک هفته از زنگ‌های تفریح اونها فیلم برداری کردیم. این فیلم‌ها با استفاده از نرم افزار مطلب به صورت هیت مپ در اومدن و بعد اون رو به عنوان اکچوال موومنت یا حرکت واقعی بچه‌ها با نرم افزارهای شبیه ساز مقایسه کردیم. امروزه برای شبیه سازی رفتار حرکتی مخاطبین محیط از تکنیک‌های مثل اسپیس سینتکس یا نرم افزاری مثل دپس مپ استفاده میشه. تجربه ما نشون میده که اگرچه اون پیش بینی کننده خوبی است، اما بسیار با واقعیت حرکتی افراد در محیط متفاوته. برای اینکه شبیه سازی بهتری اتفاق بیفته، ما لایه‌های داده‌های متفاوتی رو شروع کردیم به گرفتن و در یک روش خلاقانه اینها رو با هم همپوشانی دادیم. با استفاده از نرم افزار انویمت شبیه ساز آسایش حرارتی رو انجام دادیم. محیط رو به گریدهای مختلف در آوردیم و با استفاده از VRI ترک دانش آموزان یا محصلین رو در مواجهه با محیط قرار دادیم و متریک ها یا شاخص های مثل گیز، فیکسیشن، دیوریشن، AOI یا Areas of Interest رو در آوردیم و اونها رو به صورت هیت مپ در آوردیم. همچنین با دستگاه EEG شروع کردیم افراد یا محصلینی که از این فضا استفاده کرده بودن و مورد سنجش قرار دادن برای که ببینیم محیط چه تأثیری روی اونها میذاره. حاصل کار جذاب بود. همپوشانی این لایه‌های داده‌ای بر روی هم به ما کمک میکرد که نقشه رفتاری دقیق تری با مشابهت بیشتری با آن چیزی که اکچوال موومنت بچه‌ها بود در بیاریم. تحقیقات ما در این سالها بر روی فضاهای آموزشی متمرکز بوده. در مجموعه آزمایش‌هایی که روی مدارس شیراز و اصفهان انجام دادیم، سعی کردیم ببینیم فضا چجوری روی دانش آموزان تأثیر میذاره. یکی از اینها آزمایشی بود که روی مدرسه مستجابی شیراز انجام دادیم. در یک نیم سال تحصیلی به صورت کامل کلاس‌های علوم دوره پایه سوم ابتدایی رو در یک گروه به عنوان گروه شاهد در فضای بسته کلاس برگزار کردیم و در یک کدوم در فضای باز پارک خلدبرین. یعنی در یک نیم سال تحصیلی قبل از هر کدوم از کلاس‌های علوم صندلی‌ها و وایت بورد از دانشکده هنر و معماری به پارک خلدبرین می‌آوردیم، بچه‌ها رو به اونجا می‌بردیم و آموزش‌های محیطی، آموزش درس علوم در اونجا داده می‌شد. به روش پیش آزمون و پس آزمون تلاش کردیم متوجه بشیم که یادگیری در این بچه‌ها چه تغییری می‌کنه. نتایج اعجاب انگیزن. در گروه آزمون ما، یعنی گروهی که در فضای باز کلاساشون برگزار شده، یادگیری برای دانش آموزان گروه خوب و بسیار خوب تا 23% افزایش پیدا میکنه. دوستانی که با یادگیری و مطالعات یادگیری مرتبط هستن میدونن که 23% درصد بسیار چشمگیری است. 2 سال بعد ما برای که یادگیری بلند مدت همون طیف دانش آموزان رو مورد بررسی قرار بدیم، دوباره رفتیم و همون سوالات از اونها پرسیدیم. یادگیری بلند مدت اونها افزایش پیدا کرده بود. اونها به سمت معلومات رفته بودن تا محفوظات. تغییرات محیطی زیادی توی مدارس انجام دادیم. دیواراشون رو رنگ کردیم، چیدمان مبلمانشون رو عوض کردیم، گلدان‌هایی رو بردیم اونجا. و در تمام اینها سعی کردیم متوجه بشیم محیط چگونه میتونه روی رشد عاطفی، هوش هیجانی، خلاقیت، یادگیری بلند مدت و یادگیری کوتاه مدت افراد تأثیر بگذاره. و همیشه جواب یکی بود: محیط‌ها تأثیرگذارند. سال 1399 مؤسسه پارک سلامت و روان شیراز پروژه‌ای رو به تکلف پیشنهاد داد. این مؤسسه جایی است که بچه‌های کم توان و ناتوان ذهنی نگهداری میشن. پس بار دیگه من با پروژه‌ای مواجه شدم که با این بچه‌ها زندگی کنم. تجربه 6 سال زندگی با آران و رفت آمد زیاد با خانواده‌هایی که مشکل یکسانی رو داشتن همیشه یک چیزی رو میگفت: در ایران متاسفانه به این بچه‌ها عقب مونده ذهنی میگن. خانواده‌های زیادی رو میشناسم که وقتی با من درد دل میکنن بچه‌هاشون رو در طول 4 یا 5 سال حتی یک بار بیرون نبردن. الان که در مورد این صحبت میکنم، در شرایطی که کووید
19 جامعه ما رو گرفته و گاه هم برای شما پیش آمده که یک هفته در فضای خونه محبوس باشید، متوجه میشید چه دردآوره 4 سال یا 5 سال در یک فضای بسته بودن. پس شروع کردیم به این که تحقیق کنیم آیا میتونیم با استفاده از تکنیک نوروتکچر به اینها کمک کنیم که فضاهای بهتری به وجود بیارن. میدونید که این بچه‌ها بلافاصله تر یا بی‌واسطه تر با محیط برخورد میکنن. یعنی وقتی که در محیط قرار بگیرن که برای اونها تنش‌زا باشه، رفتارشون کاملا مشخصه. رفتاری مثل فلپینگ، دیدید بال میزنن، یا رفتاری مثل در خودشون فرو رفتن، استیمینگ، جویدن ناخن‌ها، ایجاد صداهای فراوان. اینها همه مواردی بود که برای این بچه‌ها به وجود میومد و ما در آران هم دیده بودیم. اما زمانی که داشتیم تحقیق میکردیم که چگونه میتوانیم از نوروتکچر استفاده بکنیم به این بچه‌ها کمک بکنیم، چیز جدیدی رو دیدیم. سوال دیگری برای ما به وجود اومد. این بچه‌ها بسیار بی‌واسطه تر از ما با محیط برخورد میکنن. اگر ناراحت باشن از محیط اینو نشون میدن، اگر خوشحال باشن نشون میدن. ما افرادی که اصطلاحاً شاید تعبیر سالم رو با خودمون یدک میکشیم، اینقدر پوسته روی ذهنمون کشیدیم، مناسبت‌های اجتماعی، مناسبت‌های اقتصادی، مناسبت‌های فرهنگی، که دیگه در مواجهه با محیط این پوسته بیرونی ماست، این نقاب ماست که با محیط برخورد میکنه و اون زیست متعالی که محیط باید برای ما به وجود بیاره خدشه‌دار میشه یا کمرنگ میشه. اما بچه‌های که ما بهشون اسپشیال نیدز میگیم، بچه‌های با نیازهای ویژه که واقعا نیازهای ویژه دارن، این شکلی نیستن. اونها در مواجهه با محیط نوعی ادراک متعالی رو نشون میدن. به همین خاطر من به این بچه‌ها میگم دارای توانایی‌های ویژه در ادراک محیط. اسمش رو گذاشتم Special Environmental Alerts، آگاهان محیطی با مخفف سی، چرا که مثل دریا و سطح دریا منعکس کننده شرایط محیطی هستن و این بسیار مهمه. دیدید یک لیوان قهوه و چای در نظر بگیرید، اگر همینجوری کاپ قهوه رو توش بریزید و هر بار اون رو نشورید، بگید نه این چای لوشو میپوشونه، بار بعد میشورم، بعد از مدتی یک چرکی میبنده این کف لیوان که دیگه قابل تمیز شدن نیست. قوه ادراک محیطی ما هم همینجوریه. اگر همیشه ما در مواجهه محیط به این ترتیب عمل کنیم، این قوه رو دقیقاً مثل اون لیوان چرک گرفته میکنیم. پس شاید این ماییم که در روی اسپکتروم قرار داریم، اسپکتروم ناتوانی در درک محیط و ابراز احساسات محیطی. شاید ما به عنوان Environmental Awareness Special Needs باید منظور بشیم، افرادی با نیازهای ویژه به محیط. اگر حاصل تمام تحقیقات تکلب رو بخوام و نوروتکچر رو خلاصه بکنم، چند تا اصل کلی میتونیم به شما پیشنهاد بکنیم. 1، دارو درمانی همیشه بهترین اقدام نیست. 2، محیط اطرافتون رو در جهت افزایش اثر ترمیمی یا کاهش اثر تخریبی ویرایش کنید. گاه تغییر زاویه یک مبلمان به گونه‌ای که محیط بیرونی رو ببینید یا از نور بهتری برخوردار بشید یا قرار دادن یک گلدان اثر ترمیمی میذاره. بر حسب تجربه محیط‌هایی که برای شما اثر ترمیمی بیشتری دارن رو پیدا کنن. مطالعات ما نشون میده که این محیط‌ها باید شخصی سازی بشن. محیط مورد علاقه من با محیط مورد علاقه شما ممکنه متفاوت باشن، اما هر کدوم از این محیط‌ها برای ما اثر ترمیم میذارن. پس زمان اینه که ما از دسیز یا بچه‌هایی با ادراک یا پتانسیل ادراک قوی محیطی یاد بگیریم. محیط‌های خود رو درمان کنیم، محیط‌ها ما رو درمان میکنن.